این غذایی که با عشق درست میشه تو معلومه. نه بابا همینجوری هول هولی درستش کردم. ببین راستشو بگو، دوست داری یا الکی داری تعریف میکنی؟ فقط اون مقدار خوش نمکه. یعنی منظورت اینه که نمکش زیاده؟ نه خوش نمک یعنی خوب دیگه، یعنی خوش نمک. یعنی یه ذره خوش سوخته است، یعنی برشته است، یعنی خوبه. آره یعنی غذا یکم شعله رو زیاد کرده بودم، حواسم نبود. سالادش چطوره؟ یکم به نظرم خوش سوسه. سسشو که از قصد یاد ریختن. هم خوش سوسه یعنی خوش سوس خوبه دیگه. پیش غذا چی؟ یه مقدار خوش تند بود. بعد من که عاشق غذای اینجوری هم دیگه، عاشق غذا شرق آسیا. احساس میکنم یه چیزایی تو فکرته که به من نمیگی. دارم از تو چشات میخونم. نه با چشم من چیزی نیست. زورکی که آدم انتقاد نمیکنه، اون خوب نه بابا. فقط اینا مجموعاً نمیدونم چرا خوش تلخه.